دلیل داره نمیشه بالا بریم بابا.
شدن، 3 تا تالار اصلی ازش باقی مونده. هزینه فوق‌العاده هنگفتی بابت ساخت خونه پرداخت کردن 170 سال پیش 48,000 تومان، حالا به غیر از پول گنج و آجرش که به پول امروزی یه چیزی معادل 80 میلیون دلار هزینه شده که هزینه واقعا هنگفتی هستش. اینجا رو بهش میگن حسینیه. حسینی امینی ها به خاطر اینجا وقف شده. ناصرالدین شاه به دیدار ایشون میاد و از این خونه خوشش میاد، میگه چه خونه زیبایی داری و اون موقع اینطور رسم بوده که حالا شاه از چیزی خوشش میومده شما مجبور میشدی که اونو تقدیم شاه بکنی و ایشون هم میگن که اینجا وقت شخص بزرگتری شده، وقت امام حسین شده وگرنه تقدیمتون میکردم سلام. و اینجوری میشه که خونه رو برای خودشون حفظ میکنن و هر سال مامان محرم و صفر در حال خونه‌ش رو باز میکرد و مردم برای عزاداری میومدن اینجا و مراسم‌های عزاداری برپا بوده. البته که موقوفات دیگه هم داشتن و انسان خلیه بودن. جاهای دیگه هم مثلا توی مشهد و موقوفات دیگه هم داشتنشون. اینجا 99 تا نسل وقف شده و خودشون فرزندی نداشتن، بعد از خودشون به برادر و برادرزاده‌شون رسیده و الان بعد 170 سال 5 تا نسل رفته جلو. حالا شما تصور کنید مثلا 94 نسل دیگه هم همچنان اینجا وقف شده هستش. پس هر ساله 10 روزه اول محرم در آغاز میشه و مردم برای عزاداری میان اینجا. همچنان مراسم‌های عزاداری پابرجاست. در مورد معماری بنا هم میخوام بهتون بگم 3 قسمت شده تالارش، سقف تالار 3 قسمت هستش، 2 طرف تزئینات گل و مرغ رو داره و هنر قاب‌بندی که در دوران قاجار بسیار باب بوده. قسمت وسط هم طرح لاجوردی یا شب و روز بهش گفته میشه که خورشید و ستاره و ماه داره آینه کاری‌ها اگه بخواید دقت بکنید. لوستر عتیقه هستش، 170 سال پیش به سفارش آقای امینی از ایتالیا خریداری شده. در قسمت پایین سقف شما کاسه‌هایی رو می‌بینید که فرو رفتگی‌هایی رو مشاهده می‌کنید که به داخل دیوار رفتن شبیه کاسه هستن، چون داخلشون آینه‌کاری شبیه کاسه‌هایی هستن که توشون نبات گذاشته باشه، بهشون میگن کاسه نبات. علاوه بر اینکه جنبه زیبایی داشته باعث اکو شدن صدا هم می‌شده. مثلا کسی که در انتهای سالن ایستاده به راحتی با کسی که در ابتدای سالن میاد میتونسته صحبت بکنه. فرش‌ها ابریشم بودن، به سفارش خود آقای امینی یک پارچه و یک دست بافته شده بودن. منتها فرش‌ها فروخته شدن، فرش‌های سری دوم هم فروخته شدن. اینا فرش‌های سری سوم هستن، از آستان قدس رضوی خریداری شدن. سیستم گرمایش که از طریق شومی‌ها بوده، 4 تا شومیه داره که گرمایش اینها رو به عهده داشته. یک قسمت هم بالای شومیه تاقچه هست، تاقچه بالا هم فروخته میشه که اشیای قیمتیشون اون قسمت میگذاشتن و اصطلاح تاقچه بالا گذاشتن هم از اینجا اومده، چون افرادی در قدیم ثروتمند بودن توی خونه‌هاشون تاقچه بالا داشتن که حالا اشیای قیمتیشون رو اون قسمت میگذاشتن که آسیب نبینه. 3 مدل در این عمارت کار گذاشته شده. یک مدل اروسی‌ها هستن. اروسی‌ها به صورت عمودی بالا و پایین میشن و در موقع فصل گرما و تابستان اروسی‌ها رو از اون سر تا انتها میدادن بالا و هوا به داخل خونه گردش پیدا می‌کرده. مثلا شما از اون حیات شمالی میتونستی ببینید. و اینکه در موقع انجام مراسم‌های مذهبی اروسی‌ها رو بالا می‌دادن، 3 تا تالار گیر شد، صدا به صدا می‌رسید و همه همدیگر رو می‌دیدن و همه همدیگر می‌دیدن، صداشون هم به هم می‌رسیده. اگه سوالی ندارید و تمایلی دارید تشریف بیارید تالار بعدی و ادامه توضیحات.
تالار شمالی هستش. تزیینات سقف همینطور که مشاهده می‌کنید هنر قاب‌بندی و نقاشی‌های گل و مرغ رو داره. در این قسمت شما یک صور فلکی رو میتونید مشاهده کنید. نماد هر ماه رو اینجا به تصویر کشیدن. مثلا نماد ماه فروردین روش هستش اینجا. نماد ماه مثلا اسفند اون دو تا ماهیه، یا مثلا نماد ماه اردیبهشت گاو هستش. در گذشته وقتی که نور به داخل خونه می شده بازتابش در هر ماهی که حالا بودن برخورد می‌کرده به نماد اون ماه. مثلا الان که ما تو ماه فروردینیم بازتاب نور برخورد می‌کرده به هوش و اینطوری تقویم شمسی هم اینجا به وجود اومده. در دو طرف تالار قسمت‌های شاهنشین رو مشاهده می‌کنید. خانم‌ها می‌رفتن قسمت بالا می‌نشستن و از اون بالا شاهد مراسم‌های عزاداری بودن. آقایون هم که خب قسمت پایین بودن. در ورودی همه تالارها یک حالت پله مانندی هستش که این برای این بوده که وقتی مهمون‌ها می‌خواستن به داخل ساختمون بیان، به داخل تالار بیان، برای اینکه زمین نخورن و پاشون اینجا گیر نکنه مجبور بودن حالا ناچارن پایین پاشون رو نگاه کنن و این یک حالت کرنشی به وجود میاره به رسم ادب برای مهمان‌هایی که اینجا داخل سالن نشستن. آقای امینی علاوه بر اینکه تاجر بودن، ارباب هم بودن، 110 پارچه آبادی رعیت داشتن. رعیت‌ها از این خط اون طرف نمی اومدن، حق نداشتن اون طرف بیان، همینجا می ایستادن. عرضی داشته رعیت، سخنی داشته میگفته، آقای امینی پاسخشون رو میدادن. برای اینکه گفتم اینجا 3 مدل در کار گذاشته شده، یک مدل در هم این درها هستش، چنین که میگن در روی پاشنه نمیچرخه، ولی ما اینجا درهایی رو داریم که به جایی که لولا داشته باشن لولا ندارن، قسمت پایینی در پاشنه داره و در روی یک پاشنه حرکت میکنه. اگه سوالی نیستش تمام داره تشریف به تالار جنوبی. نقاشی‌های گل و مرغ رو میتونید ببینید. یکی از زیباترین و خاص‌ترین گچ‌بری‌ها رو هم شما اینجا میتونید مشاهده بکنید. آینه‌کاری صورت گرفته، روی آینه‌کاری گچ‌بری انجام دادن. فوق‌العاده کار خاص و حساسی هستش و شما اینجا یک صور فلکی دیگر رو هم میتونید مشاهده کنید. این صور فلکی با اون صور فلکی چه تفاوتی داره؟ یه فرقی دارن با هم دیگه. آفرین، این 180 درجه چرخیده، نمادها برعکس شده. اگه دقت کنید قوچ اون طرف قسمت بالا بود، اینجا الان قسمت پایین هستش. دلیلش هم اینه که اینجا برای 6 ماه اول سال، اینجا برای 6 ماه دوم سال تقریب بوده. یکی از وسیع‌ترین و زیباترین عروسی‌ها رو هم شما اینجا می‌تونید مشاهده بکنید. چرا وسیع و زیبا هست؟ به خاطر اینکه اکثر خانه‌های تاریخی 5 تا چشمه عروسی دارن. همینطور هلالی‌ها یک چشمه هستن. ولی عروسی خانه تاریخی امینی‌ها 9 چشمه هستش. به خاطر همین یکی از وسیع‌ترین عروسی‌ها رو داراست. دلیل اینکه از شیشه رنگی استفاده می‌کردن علاوه بر اینکه جنبه زیبایی داشته، دفع حشرات رو هم انجام می‌داده. حشره‌ها از این نورای رنگی خوششون نمیاد، داخل خونه نمی‌شدن. و اینکه نمی‌خواستن فرش‌هاشون پوسیده بشه، چون اگه نور قرار بود به صورت مستقیم بیاد داخل خونه، فرش‌ها خیلی زود آسیب می‌دید و خراب می‌شد. لوسترها هم که گفتم 170 سال پیش، البته اینا برای پهلوی اول گفتن، لوستر
از ایتالیا خریداری کردن. یا در مدل سوم که گفتم 3 مدل در داره، درهای کشوییه. این درها به حالت کشویی باز و بسته میشن و وقتی که باز میشن چارچوب ها وجود داره، اصلا داخل چارچوب قرار میگیرن. اگه سوالی هستش در خدمتتون هستم. آره همکارم هستن. شما الان میتونید اوبرها رو ببینید، اوبرهای سردار سیاسی راه آهن هستن که روز زرده شاید مثلا آب انبار سردار بزرگ، سردار کوچیک هم ولی همون سردار بزرگ هم بگیرید. بعد از اون میتونید برید خیابون سپر، اونجا دولتخانه سفر وایسا منم باید ببینم.
نه بریم بقیه‌اش هم